که انسان ها اگر منیش انسانیت باید بزرگی منیش پیدا شونه، بسیاری از مسائل ها و بسیاری از مشکلات انسان از خانگی بگر تا اجتماعی را حل مشنه. امروز دنیای بیسکونیه، دنیای استراب است، دنیای بی آرامی است. آرامیش نداره مردم و سکون نداره مردم. روابط های از مو سرد شده، روابط های دودن دوست مابین چی سرد شده به خاطر بسیاری از مسائل های اخلاقی. روابط زن و شوهر مابین چی مینگرنی امو که باید در محبت استوار باشه او ختم شده. همینطور دیگر روابط های گروهی را اگر بینگرنی، روابط ها در منی سوسایتی از مو از بین رفته. زنی من او محبت و او پیار و او هماهنگی بودن مابین افرادها او از بین رفته. لذا ضروریه که شما نکات اخلاقی اهل بیت علیهم السلام را که 1400 سال پیش در این سلسله مطالب که بیان کرده هم طرف ازنا توجه بدی. و امروز علم نفسیات نکته که انسان را بزرگ مونه، اولنا نکته که انسان را صاحب کرامت مونه، او که انسان بعضی اوقات مینگرنه که یگو کس را که دوست نداره. تو یعنی در زندگی خو انسان یک دوست را یگو کس را خوش نداره، دوست نداره، شی رنجیده، شی رنج دیده، اشی تنشن دیده، اشی پریشانی دیده. اینجی اگر تو خوشحال شدی و دو دوستو که تو رنجیده کده او ترقی کد، او دیگو فیلد زندگی خو پیش رفت، اگر تو ده اینجی خوشحال شدی از ترقی ازو، پس تو بدان که تو صاحب کرامت هستی، بس بدان که تو صاحب، تو بزرگ هستی، تو بزرگ منیش هستی، تو کلان هستی که یک دوست تو، یک رفیق تو، یک رشته دار تو را رنجیده، تو را تنشن داده، تو را یعنی پریشان کرده در مختلف عرصه های زندگی، فیلد های زندگی. لیکن علی خب دنیا ایتا شده که او نفر بعضم ترقی مونه، در کاروبار ترقی کرده، در اسکول ترقی کرده، در یگو مختلف فیلد ترقی کرده. تو اگر واقعا در دل خو خوشحال شدی، حتی در ذهن هم خوشحال شدی، یعنی اینجی میگه که تو صاحب تو بزرگ هستی، واقعا تو کلان آدم هستی، تو صاحب اقدار جور شدی. لذا انسان کوشش کنه که در زندگیش افرادهایی که رنجیده مونه شیره، افرادهایی که تنشن میده شیره، بعضم برای ترقی ازو خوشحال باشه، ناراحت نباشه. و ٹھیک خداوند متعال مزیدی را ترقی بیده، مزیدی را پیش روی بیده، مزیدی که است بورا سکسس باشه در زندگی خو. تو امی که تو دعا مونی و امی که تو خوشحال مشی از دشمن خو و تو نفر خوش نداره، این من جزانی من پروردگار علم یک لطفه هایی از عالم غیب در استمونه که از او با تو ممکنه 4-5 برابر چی ترقی کنی. یک